سلام، من اومدم با یه ولاگ دیگه از این بار بازار نلبندان گرگان بریم که ببینیم چی داره. لایک، کامنت، سابسکرایبیتون نره. اول اومدیم یه خورده سبزی میخواستیم، سبزی خریدیم. بعدش رفتم قسمت‌های مختلف بازار رو بهتون نشون بدم، بافت قدیمیش رو ببینید. اینجا کلن همه چیز سنتی و قدیمیه، هنوز اون شکل خودش رو حفظ کرده و واقعا حس خوبی میده. خب همونطور که میبینید همه چیز اینجا هست واقعا، یعنی شما بیاید به این بازار مسیرتون بخوره امکان نداره که دیگه جای دیگه لازم باشه برید. چیدمان قشنگشون رو میبینید که چقدر خوشگل میوه ها رو چیدن. کلا من زیاد دیدم این بازار میام که واسه عکس برداری و فیلم برداری و اینجور کارا خیلی میان از این بازار استفاده میکنن، به خاطر همین بافت قدیمی و سنتیشه. همونطور که میبینید دیگه همه چیز دارن دیگه، از ادویه‌جات و ترشیجات و اینایی هم که قهوه‌ای ها میبینید اسمش کندوسه، یه مزه خیلی جالبی داره ولی من خیلی زیاد دوست ندارم. این هم قسمت محبوب من، ترشیجات، برنج و دوباره ترشیجات. من عاشق این لواشک‌های رولیم، یعنی خدا واقعا دهنمو افتاد. این قسمت هم شوریجات و ترشیجات و این طور چیزا بود و این بادمجون دلمه خیلی خوشگل بود. این چیزای قرمز هم نمیدونم خودم اسمشون چی بود، والا سوالم نکردم ولی خیلی بامزه بودن. این قسمت آخر بازاره که دیگه به پارچه فروشی ها و روسری فروشی ها میخوره. اون طرف بازار به خونه های قدیمی گرگانی های اصیل، یعنی باقریان و طاهریان و اینا وصل میشه که اونجا رو حتما براتون یه ولاگ میگیرم. و اینکه اونجا کلا دیگه یه کافه خوشگلم داره. این قسمت هم پرده فروشی ها بود که پرده فروشی دوستمون بود، رفتم ازش ویدیو گرفتم. اینم پارچه های خوشگلش که میبینید مغازه واقعا اونقدری مدرن نیستن اینجا، ولی اگه شما سبک مدرن هم چیزی بخواید دقیقاً سر بازار نلبندان یه مغازه دو نبش خیلی بزرگ پارچه فروشی هست که این طبقه پایینشه، پرده های مختلف، پارچه های مختلف دارن که میتونید ببینید. از پله‌ای که بالا میرید این طبقه پارچه های مانتویی، پالتویی، کلا الان که فصل سرما و اینطوراست پارچه های پاییزه و زمستونی رو میتونید پیدا کنید، ولی تابستونا باز خب سبک پارچه ها عوض میشه. انواع و اقسام رنگ و جنس و مدل پارچه دارن. من چون خودم خیاط هستم زیاد به اینجا سر میزنم. قیمتاشون هم تقریبا میشه گفت خوبن و خیلی گرون نیستن. یه قسمت دیگه هم این پارچه فروشی خیلی بزرگ داره که قسمت رو تختی و سرویس های آشپزخونه شونه. من حالا خودم احتمالاً بخوام سرویس آشپزخونه درست کنم براتون یه دونه ولاگ ازش میگیرم. خیلی تنوعش بالاست و اونم قسمت بالا بود که دیدیم و همین دیگه. اینم پارچه های مختلف. بعدش هم که داشتیم برمیگشتیم خونه گفتم که براتون از کوچه های دیگه نلبندان و اون قسمت گرگان که بافت قدیمی داره بگیرم. اینجا یه امامزاده خیلی کوچولو هست که میبینید دیواراش هنوز قدیمیه و اون بافت قدیمیشو حفظ کرده. این خیابون هم ما گرگانیا بهش میگیم پشت باغ روس‌ها، نمیدونم چرا هیچ اسمی به جز این نداره. میبینید چقدر بزرگه. برای دوران قبل از انقلاب بوده که روس‌ها اینو خریدن و انداختنش یه گوشه، نمیدونم چرا هیچ کاری باهاش نمیکنن، ولی خیلی باغ بزرگیه. میبینید دیگه چقدر بزرگه. تقریبا اینجایی که دارم براتون ویدیو میگیرم مرکز شهر گرگانه. اون قسمت هم که روبرو هستش پارک کاخ گرگانه که یه کاخ موزه بزرگ اونجاست. حالا تازه کار کانالو شروع کردم، حتما براتون از اونجا هم یه ویدیو میگیرم جداگانه براتون میذارم. این کاخ موزه رو آقای شاه تأسیس کردم واسه اقامت تو گرگان که وقتی می اومدن گرگان
اینجا اقامت داشتم. مرسی از اینکه این ویدیو رو تا آخر دیدین. سابسکرایب یادتون نره، زنگوله رو فعال کنید. زودی میبینمتون.